سلام، این یه ویدیو دیگه از دوره آموزش رویایی سئو. یه ویدیو دیگه از دوره آموزش انتشار رپورتاژ آگهی هم هستش. ملی هستم و بریم سراغ این ویدیو. خب تو این جلسه می‌خوایم راجع به بهینه‌سازی رپورتاژ آگهی برای موتورهای جستجو صحبت بکنیم. چجوری رپورتاژ آگهیمون رو عملاً باید سئو کنیم. این موضوع این جلسه است. اصلا من بخوام کل ویدیو رو تو 2 ثانیه بهتون بگم، میشه قرار دادن طبیعی لینک ها تو متن به شیوه‌ای که برای موتورهای جستجو منطقی باشه، برای مخاطبان هم زننده نباشه. این میشه کل ویدیو. اما که چجوری این کار رو انجام بدیم با هم دیگه تو ادامه بررسی می‌کنیم. توی بخش اول ویدیو میایم با هم دیگه اینکه اصلا سئو کردن رپورتاژ آگهی یعنی چی و چه نکاتی رو باید رعایت بکنیم صحبت می‌کنیم و تو بخش دوم ویدیو می‌ریم همین نکاتی که گفتیم رو به صورت عملی بررسیشون می‌کنیم، چون همه اینا با هم مرتبطه و باید از هر دو سایت نگاهش بکنیم. اولین نکته وجود لینک‌های مرتبطه، یعنی لینک‌هایی باید داخل اون رپورتاژ آگهی استفاده بکنی که به موضوع رپورتاژ آگهی یه جوری ربط داشته باشه، خیلی بی ربط نباشه. مثلا اگه داری راجع به فرض کن آشپزی صحبت می‌کنی، یهو نباید بیای ربطش بدی به فروش مثلا قابلمه و فلان. خب درسته این با هم ارتباط داره به صورت موضوعی، ولی ربطی اون رپورتاژ آگهی نداره. پس اولین نکته استفاده از لینک های مرتبطه. نکته دوم استفاده از انکر تکست های متنوع. انکر تکست چیه؟ انکر تکست اون کلمه‌ای که تو داری باهاش لینک میدی. مثلا دیدی بعضی جا میگن برای اطلاعات بیشتر اینجا کلیک کنید و کلمه اینجا رو لینک میدن. انکر تکستش میشه چی؟ اینجا. اما آیا این برای سئو درسته؟ نه. تو رپورتاژ آگهی باید متنوع استفاده بکنیم. ما جلوتر بهتون میگم. ولی وقتی که میخوایم لینک بدیم تو رپورتاژمون، مهمه که با چه انکر تکستی لینک بدیم. اگه مثلا سایت ما سایت خرید موبایله، با کلمه خرید موبایل باید لینک بدیم، نه با کلمه اینجا. حالا میگم تنوع انکر تکست ها و این چیزایی و خاص با اینجا هم جلوتر میگم اسمش اصطلاحاً پروفایل بکلینک پروفایل، حالا همچین چیزی. بهش میگیم که بعضیا نیاز هم هستش که اگه تو 100 تا با اون رفتی یه دونه هم با این بدی. ولی کلا باید متنوع باشه، یعنی صرفاً کل رپورتاژ تو با خرید موبایل پر نکنی. یک کلمات خرید موبایل باشه لینک بدی به صفحه خرید موبایل، یه لینکت مثلا خرید لوازم جانبی موبایل باشه به صفحه خرید لوازم جانبی موبایلت، یه لینکت هم مثلا راهنمای خرید گوشی باشه، خب و لینکش بدی به اون مقاله راهنمای خرید گوشی تو سایتت. خب پس استفاده از انکر تکست های متنوع توی رپورتاژت، تکراری لینک ندید. مورد بعدی طبیعی بودن جملاتته. نباید توی سئوت یا اون جمله‌ای که داری می‌نویسی صرفاً یه سری کلمه کلیدی تکرار شده باشه. نه، مثلا یه جمله که داری می‌نویسی 2 تا کلمه کلیدی اگه بخوای داخلش به کار ببری، باید کاملاً جملت معنیدار باشه. اصلا تو باید برای مخاطب اول بنویسی رپورتاژتو، بعدن کلمات کلیدی رو ببینی کجا میشه جاش داد، اونا رو درست حسابی جاش بدی. نه اینکه اول یه سری کلمات کلیدی بنویسی و بعدا اون کلمات کلیدی رو تبدیل کنی به جمله. می‌بینی تفاوت این دو تا رو می‌بینی؟ حالت دوم از طبیعی بودن خارج میشه، اما حالت اولی طبیعیه. تو داری یاد سری کلمات کلیدی جاگذاری می‌کنی به صورت درست و معنیدار. خیلی راحته. تو مثلا یه جمله داشته باشی میتونی یه کلمه بهش اضافه بکنی جوری که معنای اون جمله تغییری نکنه و اون کلمه هم کمکش بکنه، چون هم مرتبطه، همین که تو داری فکر می‌کنی دیگه. بالاخره هممون تو زندگیمون نوشتیم بعضی چیزا رو. تو وقتی که به زبان مسلط هستی، زبان مادریت زبان فارسی یا حتی مثلا تو انگلیسی داری تولید محتوا می‌کنی، اگه زبان انگلیسی بلدی میتونی یه کلمه رو جا بدی توی جمله به صورتی معنیش تغییر نکنه. حالا اگه بخوام برای این انکر تکستا که گفتم متنوع باید باشه چند تا مثال بزنم که یعنی چی این تنوعش، این میشه تو میتونی از انکر تکست های دقیق استفاده کنی، اصطلاحاً بهش میگن اگزکت. مثلا با همون خرید موبایل فرض کن لینک بدی. از انکر تکست های لانگ تیل اگزکتش استفاده بکنی. از کلمات کلیدی LSI استفاده بکنی برای لینک دادن. کلمات کلیدی LSI همون کلمات کلیدی هستن که هم معنی تقریبا هم خانوادن به هم دیگه ربط دارن و جای هم دیگه میتونین استفادهشون بکنی. به اینا میگن LSI. میتونی از این استفاده بکنی. میتونی از اسم برندت استفاده بکنی، یعنی بعضی وقتا تو رپورتاژ با اسم سایتت لینک بدی به خودت. تو وقتی تنوعی از اینا ایجاد کردی، 50 تا مثلا 40 تا 30 تا با اون رپورتاژ رفتی، حالا یه بارم دو بارم بیا از کلمه اینجا کلیک کنید استفاده کن یا از کلمه منبع دو نقطه فلان استفاده کن، یعنی برای لینک دادن. پس تنوع باید ایجاد بکنید. نمونه‌اش هم بهتون گفتم. خب موضوع بعدی توی سئو کردن رپورتاژتون جلوگیری از پنالتی شدن یا جریمه شدن توسط گوگل. چجوری؟ لینک اسپم نباید ایجاد بکنید. مشخص نباشه لینک تبلیغاتیه، محتوات تبلیغاتی نباشه. توی ویدیو قبلی راجع به این موارد صحبت کردیم که چجوری محتوایی بنویسیم که تبلیغاتی نباشه، چجوری جنس مخاطب بشناسیم. خب حالا تو برای اینکه محتوا تبلیغاتی نباشه
باید لینک سازیت طبیعی باشه که عقب‌تر راجعش صحبت کردیم. باید پروفایل بکلینک متنوع داشته باشی که پروفایل بکلینک رو کاملا توی ویدیو جداگانه که بالا میاد راجعش صحبت کردیم و شما از سایت‌های مختلف، موضوعات مختلف، کلا شیوه‌های مختلف باید لینک سازیتون رو انجام بدید. ولی چون ربط به سئو تک رپورتاج نداره، تو ویدیو راجعش صحبت نمی‌کنیم، تو ویدیو جداگانه صحبت می‌کنیم. حالا بریم تو کامپیوتر و اصول سئو توی رپورتاج آگهی رو با هم دیگه یاد بگیریم و با هم دیگه نمونه‌شو انجام بدیم. خب من برای انتشار رپورتاج آگهی میخوام از وبسایت تسمینو کمک بگیرم. تسمینو یه پلتفرم خرید و انتشار رپورتاج آگهیه که شما حتی اگه فرصت تولید محتوا برای رپورتاج ندارید، این کار خودشون براتون انجام میدن. و یک از امکانات دیگه که ارائه میدن لینک پرایم و بک لینک که راجع به این موارد توی ویدیوهای بعدی با هم دیگه صحبت میکنیم. اما الان من میخوام برم اون سایت مورد نظرمو از اینجا انتخاب بکنم. توی ویدیوی آموزش انتخاب بهترین سایت برای انتشار رپورتاج آگهی بهتون گفتم که دقیقاً چه فیلترهایی رو باید رعایت بکنید. ولی در حد کلی شما میتونید از دسته‌بندی‌های مورد نظرتون که مرتبط باهاتون و با استفاده از این فیلترهایی که این پایین داره و با توجه به دامین اتوریتی اون سایت و قیمتش چندین وبسایت رو بر خودتون هدف گذاری کنید و بعدش برید قوانینش رو بخونید ببینید که کدومش بیشتر از همه با مواردی که شما فعالیت میکنید متناسبه. حالا به فرض من یک سایت آموزشی رو برای انتشار رپورتاجم انتخاب میکنم. اینجا میدادم بر اساس دامین اتوریتی و از اینجا بر اساس بودجه میتونم این کار رو انجام بدم. الان مثلا با توجه به بودجه من اینها قیمتشون خیلی بالاست. من مثلا بودجه‌ام 2 میلیون تومانه. میذارم بر اساس قیمت مثلا تا 2 میلیون تومان و اینجا میگم که خب کدومش میتونه با من تناسب داشته باشه. انتخاب کردن وبسایت طرف انقدر راحت نیست، انقدرم سرسری نمیشه ازش گذشت. فقط الان به خاطر زمان ویدیو مثلا همینی که تخفیف خورده رو من انتخاب دارم میکنم. حتی میتونید روند مثلا دامین اتوریتی این وبسایت رو مشاهده کنید که یهو بیشتر نشده باشه. ممکنه اسکم باشه اگه یهو مثلا بیشتر شده باشه. بعد میرید چند تا از رپورتاژهایی که منتشر شده رو تماشا میکنید و حالا نکات دیگه‌اش. بعد نمونه رپورتاژی که منتشر شده رو می‌بینید که نکات رو رعایت کرده یا نکرده. چون همه این موارد توی سئو تاثیرگذاره. شما می‌خواید این مقاله رو سئو بکنید. وقتی اون سایت سئو داخلی خودش رو درست انجام نداده باشه، زیاد کار خاصی از شما برنمیاد برای سئو کردنش. بریم با هم چک کنیم ببینیم که اون وبسایت از نظر سئو خود صفحات داخلیش به چه صورته. اول از همه کلا یه دسته‌بندی برای رپورتاج آگهی داره. عنوان اچکش روی اسم خودشه، یعنی 2 تا اچک عملا اینجا داره. خب این تاثیرگذاره تو سئو و مهمه. اینجا اگر با این ببینیم اینجا 2 تا اچک داره. ولی چون قیمتش پایینه و من دارم برای ویدیو آموزشی میگیرم، انقدر روش حساس نمیشم. یعنی اگر برای سایت خودم می‌خواستم بگیرم، قطعاً به جای این سایت میرفتم یک سایت دیگر رو انتخاب می‌کردم. یعنی این تفاوت قیمتش رو میپذیرفتم، میگفتم اوکی مثلا 70% میام سراغ این 950 مثلا میگم. ولی اتفاقی که میافتاد سئو داخلی اون سایت حداقل برام اذیت کننده نبود. خب اوکی، اچ آر رعایت کرده. اینجا تعداد لینک های خروجیشو اینجا با هم ببینیم 83 تاست. بد نیست و اینکه حداقل اصول اولیه سئو رو رعایت کرده دیگه. فقط چیزی که میمونه اینه که ببینیم همچین رپورتاجی تو گوگل ایندکس شده یا نه. آره ایندکس شده و مشکلی هم نبوده. قبل از اینکه شما اون سایت رو به عنوان سایت که میخواین رپورتاج داخلش منتشر بکنید انتخاب بکنید، باید برید و داخل اون سایت کلمه‌ای که میخواید باش لینک بدید انتخاب بکنید. من مثلا سرچ کردم سئو، میخوام مثلا با کلمه سئو لینک بدم. مثلا میبینی رپورتاج آگهی 2 تا 3 تا راجع به سئو، 4 تا راجع به سئو و میبینی چند تا صفحه داره، 19 صفحه راجع به سئو صحبت کرده. یا حتی یکشو بریم با هم دیگه ببینیم. مثلا تو دسته‌بندی فلان اینجا میزنم که سایت 2 نقطه فلان چقدر محتوا رفته. حالا من اینجا یه رپورتاج آگهی هم اینجا سرچ میکنم که هم کلمه سئو توش استفاده شده باشه هم رپورتاج آگهی. ببینید اینا الان میاد کامل. و نکته که هسته شما بعد وبسایت رو انتخاب کنید مخصوصا برای اوایل فعالیتتون که تا حالا راجع به موضوع شما صحبت نکرده باشه، اصطلاحاً رپورتاج گپ باشه. حالا توی ویدیو قبلی راجع به این صحبت کردیم ولی الان کار به این نداریم. میریم خریدش رو انجام میدیم و روی همین به فرض ما می‌خوایم رپورتاج بدیم. برای مثال دیگه میگم شما حتما به این نکات توجه کنید. من از اینجا میام افزودن به سبد خرید رو میزنم، میام ذخیره ادامه فرآیند، از لیست وبسایت‌ها وبسایت مد نظرتون انتخاب می‌کنید یا اینکه گزینه افزودن وبسایت رو میزنید و یه اسم براش انتخاب می‌کنید و آدرس وبسایتتون. من چون اینجا قبلا ادش کردم فقط از اینجا ذخیره ادامه فرآیند رو میزنم. من اینجا کیف پولم موجود داره، موجود کیف پول رو میزنم. اینجا کیف پول انتخاب میکنم و گزینه پرداخت و ثبت نهایی رو میزنم. اینجا برای من میاد و گزینه پرداختش رو انتخاب میکنم. خیلی خب سفارش من اینجا تکمیل شد. گزینه مشاهده سفارش رو میزنم و وارد بخش بارگذاری محتوا یا سفارش محتوا میزنم که خب من میخوام محتوام اینجا بنویسم. خب قدم بعدیمون انتخاب کردن موضوع و عنوان برای اون رپورتاج.
الان ما باید بریم و باقی مطالبی که داخل اون سایت منتشر شده رو ببینیم به چه سبکی اومده. ببینید آقا خودش چجوری داره فعالیت میکنه. من دسته‌بندی رپورتاژش رو الان کاری ندارم و مثلا همون دسته‌بندی فناوریش که الان من میخوام کار بکنم، یا مثلا دسته‌بندی کسب درآمدش. این دسته‌بندی فناوریش راجع به پاول دورف شرکت یا استارتاپ مثلا اینو من میذارم. یا مثلا ببین اگه این رپورتاژ نباشه که احتمالاً رپورتاژ این نیستش، خب اوکی همین به نظرم اوکی. یعنی شیوه تولید محتواشو میخوام ببینم. خب سبکش میبینید آموزشیه، اومده عنوانو گفته، توضیحات گفته و سبکش سبک استانداردیه. فقط نمیدونم بلاکوت میشد استفاده کرد یا نه. بلاکوت میشه استفاده کرد، اوکی. خب عنوانشو من باید یک عنوان پرسرچ انتخاب بکنم. من با ابزارهایی که دارم اومدم سرچ هایی که راجع به سئو انجام میشه رو پیدا کردم. توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد راجع به تحقیق کلمات کلیدی کامل صحبت کردم. ولی الان من میخوام روی کیورد افزایش سئو یه سایت مثلا متن بسازم. ببین این درست نیست، سئو برای بهینه سازی خودش، افزایش سئو سایت یکم جوریه. مثلا بهینه سازی سایت برای موتور جستجو، ولی بالاخره سرچ مردم بوده. و اگر من داخلش گوگل سرچ بکنم میبینی سایت هایی هستن که راجبش محتوا ساختن، بالا بردن سئو سایت، چگونه سئو رو بالا ببریم. بالاخره عامیانه است دیگه، همه استفاده میکنن. خب الان مثلا من این عنوان رو انتخاب کردم، باید شروع کنم به نوشتن. تو این قدم باید ببینیم که ما میخوایم به چه صفحاتی از سایت خودمون لینک بدیم. الان من چون دارم برای یوتیوبم لینک میدم، باید برم ببینم که به چه صفحاتی میخوام لینک بدم دیگه. مثلا من دوره رو باز میکنم، همین دوره که دارید الان مشاهده میکنید. خب مثلا یکی از لینک ها میخوام بدم به سئو چیست، یکیش میخوام بگم به گوگل چجوری کار میکند. خب حالا خلاصه مثلا من کلماتم انتخاب کردم، یکیش میخوام دوره رایگان سئو باشه، یکیش گوگل چگونه کار میکند، لینکش بدم به صفحه آموزش گوگل چگونه کار میکنم. اینش سئو چیست، چه استراتژی لینک سازی، تحقیق کلمات کلیدی و درآمد سئو چقدره. ببین من کلا به فکر کنم 5 تا میتونم لینک بدم، ولی این الان 6 تاست. یه دونهشو در نهایت لینک نمی‌کنم، صرفا بولدش می‌کنم، چون دیگه این رسانه الان به من اجازه نمیده. خب برم محتواشو بنویسم و بعدش سئوش کنم. خب الان من اومدم محتوامو نوشتم همونجوری که سایت استفاده کرده بود. اومدم گفتم یه مقدمه داشته باشه، یه بند داشته باشه و در انتها هم نتیجه گیری و یه سری سوالات متداول. خیلی خوب الان میخوام این محتوا رو برام سئو کنم. ببین دوره رایگان سئو من کجا استفادهش کردم؟ میبینی دوره رایگان سئو اول همه. پس اینو من لینکش میدم، اول من بولدش میکنم و بعد لینکش میدم. بولد یه تایمی اصلا تاثیر نداره تو سئو، ولی واقعا الان مهمه، مخصوصا اگه با تگ استرانگ باشه. تگ بی، ببین منظورم از تگ بی اینه، بی وی از strong. ببین تگ strong توی برنامه‌نویسی اشاره میکنه که اون متن ایمپورتنته، یعنی مهمه، اما تگ بی صرفا بولدش میکنه، برای توجه دیداری صرفا استفاده میشه. این برمیگرده به اون که اون سایت اصلا از بولد استفاده کنی یا استرانگ. بذار اینجا بهتون نشون بدم. میبینی از تگ استرانگ استفاده کرده، اگه از تگ بی استفاده کرده بود بازم بولد میشد، ولی برای سئو تأثیری نداشت. خیلی خوب اوکی. حالا من اینو میخوام لینکش بدم دیگه. اینجا لینک رو میزنم و به دوره آموزش سئو میخوام لینک بدم اینجا و به صورت فالو هم میخوام باشه. خب کلمه کلیدی بعدیم چی بود؟ پس اینو من لینکش رو انجام دادم، پاکش میکنم. گوگل چگونه کار میکند. من لینک ها رو پس داخلش جایگذاری کردم. بریم سئوش کنیم. سئو کردنش یعنی اون کلمات کلیدی داخلش باشه دیگه. رایگان سئو سایت. یعنی عملا من موقعی که داشتم مینوشتم اتوماتیک این سئو کردن رو رعایت کردم، ولی به هر حال الان ما میتونیم چند تا کار دیگه هم هنوز بکنیم. اصلا دلیل نداره که هدینگامون بولد باشن. من هدینگا رو از حالت بولد در بیارم. ببین این باید هدینگ 2 باشه، این باید هدینگ 2 باشه، این باید هدینگ 2 باشه، این هدینگ 3 چون زیر مجموعه دیگه. خب سئو کردن رپورتاژ یعنی من میخوام به چی لینک بدم؟ کلمه سئو چیست؟ خب اینجا کلمه کلیدیم هست، درآمد سئو. میبینید درآمد سئو. گوگل چگونه کار میکنه دیگه واقعا من نمیتونستم اینجا اضافهش بکنم، بخاطر همین نمیتونستم کلمه کلیدیشو تو عنوان بیارم. شاید حالا اینجا از گوگل اگه اضافه بکنم بهتر باشه. حالا نمیدونم این چند کاراکتر شد. چون وارد سایت کاراکتر کاونت بشین یا مثلا کاراکتر کاونتر 61 کاراکتره. از گوگل نمیتونم بیارمش، از 60 تا بیشتر میشه، چون ماکسیممش باید 60 باشه که تو نتیجه گوگل خوب بیاد. ولی اتفاقی که باعث کمک به رپورتاژ شما میشه اینه که شما وقتی میخواید با یک کلمه لینک بدین، اون کلمه توی حداقل تگ هدینگش درست رعایت شده باشه. یعنی من
عین این کلمه تو هدینگش رعایت شده. اینجا ببینید تحقیق کلمات کلیدی دقیقاً این دوتا رعایت شده. این سئو چیست اینجا دقیقاً رعایت شده. اینجا اینو اضافه میکنم، درآمد از سئو اهمیت دارد که یکم هم با این مشترک باشه. خب روش رایگان تحقیق کلمات کلیدی استفاده از گوگل کیورد پلنر، پیشنهادات گوگل. اینو تغییرش بدم. معرفی شده در دوره رویایی سئو. خیلی خوب. تولید محتوا با کیفیت. خب اینو من چون گفتم بلاک کوت میتونید استفاده بکنید وسط چینش میکنم و حالت بلاک کوتش میکنم. مثلا بهینه‌سازی آن پیج هم میتونم لینک بدم ولی خب دیگه تعداد لینک هم تموم شده. اینجا بهینه‌سازی سئو تکنیکال باید باشه. البته بهینه‌سازی برای موتور جستجوی تکنیکال زیاد چیز نداره ولی توی فارسی اینجوریه دیگه. مثلا من اینجا بهینه‌سازی تکنیکال بهتر بگم سئو تکنیکال، مثلا بهبود سئو تکنیکال. اینجا بزنم که بهبود سئو تکنیکال مثلا همچین چیز. اینجا دوباره اینو وسط چینش میکنم و بلاک کوتش میکنم. همین چیز دیگه نداشتم دیگه. اینم وسط چینش کنم و بلاک کوتش کنم. بزنم ارتباطات، بزنم ایجاد ارتباط. اینم دوباره میارمش وسط. این دوتا هم تغییر دادم دیگه. شکسته یابی به لینک های شکسته تغییر دادم. نتیجه گیری سئو 1-2 ماراتون نه 2 ساعت. بهبود سئو 5 زمان بره. خب حالا سوالات مسابقه افزایش درآمد با سئو چقدر طول می‌کشه نتیجه سئو رو ببیند؟ 4 تا 6 ماه. خب یکم اگه با HTML اینا آشنا باشین میتونید مثلا سئو تکنیکال این کار انجام بدین. قطعا سئو برای کسب و کار کوچیک مهمه. گوگل آنالیتیکس و مایکروسافت کلاریتی هم بذار اضافهش بکنم. داده‌های سرچ کنسول گوگل آنالیتیکس و مایکروسافت کلاریتی تمام فعلا. خب چرا آخرش نمیاد استفاده کنید. خیلی تگ که نمیذاش ما بذاریم دیگه. ببینم درجه تگ هم میذاره. اوکی خب وقتی تگ اجازه میده استفاده بکنیم باید از تگ استفاده کنیم. چرا تگ کمک میکنه؟ به خاطر اینکه ببین این وبسایت مثلا یه بار گوگل داره این سفر میخونه میرسه اینجا وارد بخش تولید محتوا میشه، روش کلیک میکنید و دوباره تمام محتوایی که تو این تگ وجود داشتن و یه بار دیگه شروع میکنه به ایندکس کردنش. یعنی حداقل میخونهشون و اگه تغییر ایجاد شده باشه ایندکسش میکنه. مثلا اینا چه تگ استفاده کردن؟ سئو سایت نه تگای زیاد نیستن. این چی؟ هوش مصنوعی. واو چه ابزار خوبی داشته ولی اوکی این از تگ استفاده نکرده. بریم تگ بزنیم. مثلا اوکی همین 4 تا تگ بزنم کفایت میکنن. یعنی چیزی که اینجا من گفتش اینه که من 4-5 تا لینک فالو دادم در صورتی که 4 تا بعد میدادم. آره اوکی من حواسم نبود به این قضیه. کدومش رو بعدن از کلا لینک بردارم و صرفا بولدش کنم. بعد من یه دوره رایگان سئو دادم. این دو تا برام مهمه نمیتونمش. البته نه استراتژی لینک سازی زیاد برام مهم نیست ولی دوره مهمه، تحقیق کلمات کلیدی مهمه، گوگل چگونه کار میکند مهمه، سئو چیست هم مهمه. به نظرم این استراتژی رو من الان از ساعت لینک درش بیارم چون واقعا چاره دیگه ای نیستش. من از ساعت لینک درش میارم و صرفا بولدش میکنم. اوکی دیگه فکر کنم ایرورش هم برطرف شد. خب من فقط باید براش عکس بذارم. این تعداد کلمات هم مناسبه. ولی قبل از اینکه عکس بذاریم بیایم براشون 160 تا کاراکتر چک سازی هم بنویسیم. خب مثلا این متن براش نوشتم من یکم طولانیه، فقط باید برام کمترش بکنیم. به نظر مثلا این تیک اولش اصلا لازم نیست. همین کفایت میکنه. چقدر این؟ همین 140 تاست. اوکی به نظرم همین کفایت میکنه. خب حله. توی قدم بعدی الان ما سئوشو انجام بدیم. چیکار کردیم؟ ببین کلمه کلیدی افزایش سئو سایت. خب ما اینم آزاد کردیم. افزایش سئو سایت چیزی بود که کاربرا سرچ می‌کردن دیگه. بذار اینجا اضافهش کنم. گوگل چگونه کار می‌کند و افزایش سئو سایت چه کمکی می‌کند. خیلی خوب. خب من الان کلمه کلیدی مثلا افزایش سئو سایت بود. خب 3 بار استفادهش کردم و اینو اینجا تکرار کردم که توی عنوانم باشه. لینک سازی انجام دادم. یک مطلب خوب نوشتم برای کاربر، مطلبی که براش مفیده. واقعا روش‌های افزایش سئو سایت رو گفتم، 5 تا روش بهش گفتم و توی قدم بعدی براش باید عکس بسازم. چند تا عکس میتونم بسازم؟ 3 تا. بریم با هم جلوی ویدیو و دوباره برگردیم عکساشو بسازیم. خب حالا رسیدیم به سئو کردن تصاویر رپورتاج آگهی. یه ویدیو قبلا داخل کانال گذاشتم که توی همین دوره رویای سئو هستش. لینکش بالا براتون میاد. آموزش سئو کردن تصویر. نکات مهم تو سئو تصویر. حتما اون ویدیو رو ببینید. اما بعد از اینکه اون ویدیو رو دیدید، 2 تا نکته راجع به سئو کردن تصویر رپورتاج آگهی. 1. ابعاد و اندازه و کیفیت تصویری که انتخاب می‌کنید باید با توجه به وبسایت مقصد باشه. باید پیش نیازهای اون وبسایت رو میت بکنه.
یعنی ابعادش به هم نریزه، کش نیاد، له نشه، خیلی مهمه. باید ببینید اون سایت مقصد از چه سایز تصاویری استفاده میکنه و شما هم تصاویری که دارید برای رپورتاژتون منتشر میکنید استفاده میکنید از همون اندازه باشه. این تصاویرتون داخل حداقل فتوشاپ با اون ابعاد در بیارید. نکته بعدی استفاده کردن از آلترناتیو تکست. آلت مناسب برای تصویری که دارید میذارید تو رپورتاج در نظر بگیرید. تگ H2 بالای تصویر میتونه آلت مناسبی براش باشه، یعنی شما تصاویر رو بر اساس اون قسمتی که تگ H2 زدید دارید میسازید دیگه، یا مثلا تگ H3 هر کدومش فرق نمیکنه، بستگی داره که کجا دارید تصویر میذارید. میتونه مناسب باشه، اما بهترین آلت برای تصویر آلتیه که اون تصویر رو بتونه توصیف کنه. یعنی عملا شما فرض کنید سایت برای طرف داره ناقص لود میشه، آلت تصویر هستش که به جای تصویر تو سایت نمایش داده میشه دیگه. خب وقتی تصویر لود نشه متن جایگزینش نشون داده میشه. خب این متن جایگزین باید اون تصویر رو بتونه توصیف کنه. این میشه کل مواردی که به آلت ربط داره. اینکه عکستون چجوری باشه، چه متنی رو داخلش نوشته باشه، اصلا سئو تصاویر چیه گفتم قبلا، اون ویدیو رو باید ببینید، خیلی طولانی میشه این ویدیو. ولی شما این دو تا نکته رو توی سئو تصاویر رپورتاج آگهیتون اگه رعایت بکنید معجزه میکنه. خیلی خب، حالا که تصاویر رو با هم درست کردیم، بریم یه رپورتاج آگهی که سئو کردیمش و همه این کارا روش انجام دادیم رو نهاییش بکنیم و کاملش کنیم. خیلی خب، برای ساختن تصویر من اینا رو الان میبندم دیگه با این کار نداریم که من 3 تا عکس باید بسازم. یه دونه برای تصویر شاخصش باید بسازم، جا براش خالی میذارم. یه نه دیگه عکس اینجا میسازم، گوگل چگونه کار میکند و افزایش سایت چه کمکی میکند. برای کجا میتونم لینک بسازم؟ برای لینک سازی مثلا میتونم بسازم. خب اینا نباید H2 بمونن، اینو درستش کنید. پاراگراف اینم بذار پاراگراف. اوکی، یه دونه برای گوگل چگونه کار میکند بذارم. خب پس 3 تا عکس میخوام بزنم، یکیش تصویر شاخصه. راجع به قوانین اینجا الان بهمون قانون خاصی نداده. من سایتشو باز میکنم ببینم ابعادی که برای عکس استفاده میکنه چقدره. ببین عکسش 376 در 214. خب عکس شاخصش پس اینقدره. وسط محتوا عکس مربعی اوکیه دیگه، من عکس مربعی میذارم وسط محتوا. البته بستگی سایت داره ها، ولی فعلا بریم تصویر شاخص رو با هم دیگه ایجاد بکنیم. اینکه شما چجوری تصویر شاخص بسازید، اگر طراح گرافیک دارید میتونید بسپارید بهش، اگر خودتون طراح گرافیک بلدید میتونید خودتون انجام بدید، ولی اگر از هوش مصنوعی استفاده میخواید بکنید حواستون باشه که کاربر عکس تزیینی به دردش نمیخوره. ما برای سئو کردن سایت، سئو کردن اون محتوا نیاز داریم یک عکس مرتبط و مهم و عکسی که دیتا به کاربر بده بهش ارائه بدیم. الان من روش آسون ساخت عکس رو بهتون میگم، ولی قطعا این روش حرفه‌ای نیست، قطعا حرفه‌ای ترین روش نیستش. من مثلا برای عنوانم میام تو گوگل ترنسلیت، مثلا ترجمهش میکنم از فارسی به انگلیسی، بعد مثلا همین چیز اینو کپی میکنم به هوش مصنوعی میدم برام جنریت بکنه عکس بسازه راجبش. ولی میگم این روش حرفه‌ای کامل نیست. دوباره همین کارو برای اون پاراگرافای دیگه انجام میدم. مثلا میادن عکسایی که برای تصویر شاخص هوش مصنوعی بهم داد، یکیش اینه، بد نیست، یکیش اینه، یکیش اینه، یکیش اینه، یکیش اینه. این به نظرم باحال‌تره، این باحال‌تره، این به نظرم خوب بود. من عکس رو بازش میکنم و با کیفیتشو دانلود میکنم. حتی اگه فتوشاپ هم نداشته باشین شما میتونید با استفاده از سایت فوتوپیا اون رو طراحی بکنید. عکسی که من گفتم چقدر بعد میبود 376 در 214. من نسبتشو میذارم دیگه، ریتیوشو میذارم 376 در 214. همین هستم. اوکی، نسبتش همین باشه. خب دیگه بریم و بنویسیم روش دیگه. من جمله‌ام چی بود؟ افزایش سئو سایت. من اینجا اینو کپیش میکنم، میام اینجا مثلا این تکست رو میزنم جا، پیستش میکنم، فونتشو میذارم روی مثلا وزیر متن. حالا میگم شما باید این کارو خیلی با حرفه‌ای بودن بیشتری انجام بدین، چون الان من دارم راه ساده یاد میدم، معنی راه حرفه‌ای بودنش نیست. من میخوام فقط شما یاد بگیرین که کار انجام شدنیه، حداقل از اون مینیمم کیفیت استفاده نکنین، یه کیفیت خوب استفاده کنین. الان من میذارم رو سفید، میذارم 12، بهش یه دراپ شادو میدم، سایز بیشتر، فاصله کم ازش داشته باشه. حتی مثلا رنگ اینو شاید یکم نیاز باشه من تغییرش بدم. یعنی من مثلا اون استروکش رو جابجا کردم، مشکی سفیدش جابجا کردم، متن خاناتر شد. حتی اسمم هنوزم استروکش یکم کمه، یعنی مثلا فکر کنم 15 اوکی باشه. من واقعا طراح گرافیک نیستم، میدونم اگر دوستان طراح گرافیک این رو ببینن سکته میکنن. بندگان خدا واقعا ببخشید، من طراح گرافیک نیستم، ولی باز بهتر از هیچیه. یعنی بهتر از اینکه صرفا یه عکس تزیینی بردارم. برای مثلا اینو الان من تبدیلش کنم به قرمز. حالا قرمز اونجوری هم نه، قرمزی که از اینجا از خود تصویر بردارم
و دورش هم سفید کنم، یه همچین چیز. میدونم این واقعا خوانا نیست اونقدر، ولی بپذیرید از من برای یک ویدیو آموزشی. خب اینجا فایل میزنم، اکسپورت JPG سیوش میکنم، مثلا با کیفیت 100% فرق نمیکنه و مثلا عکسشو میذارم رو دسکتاپم، میام اینور بالا اینجا گزینه ایمیج رو میزنم، آپلود، گذاشتن عکس برای گذاشتن عکس روی دسکتاپم انتخابش میکنم و توضیح جایگزین میذارم که افزایش سئو سایت. خب الان من اکثر اینجا جایگزین کردم اون عکس شاخص، میام تو این عکس، میتونم مثلا این عکس رو انتخاب بکنم، ولی برای بخش گوگل چگونه کار میکند من میخوام یکی از عکس ویدیو ها بذارم و اینجا هم ذخیره میزنم یه دونه عکس نوت که راجع به لینک سازیه. راجع به لینک سازی به نظر من این خیلی عکس خوبیه. من اینجا عکس رو بازش میکنم، اینجا کپیش میکنم، دوباره تو همون فوتوپیا اینجا پیستش میکنم و می‌نویسم که همین تغییر میگه تاثیر لینک سازی در سئو. کم اینجوری میذارم تاثیر لینک سازی در سئو. این از این کپی میگیرم چقدر است، یه همچین چیز. خیلی خوب، اینم دوباره سیوش میکنم، از اینجا سیو، بعد دوباره میام اینجا و اینجا هم بحث آپلود میزنم، آپلود و اینجا می‌نویسم دقیقاً تاثیر لینک سازی در سئو و ذخیره میزنم. خب الان اینم تموم شد. پس ببین یه عکس شاخص براش گذاشتم با ابعاد اون سایت، عکس تامنیل خودم گذاشتم تو این قسمت گوگل چگونه کار میکند و در انتها اومدم تاثیر لینک سازی در سئو رو زیر قسمت اینجا گفتم. البته عکس میتونه بازم حرفه‌ای‌تر باشه، توی ویدیو سئو یا تصویر این قضیه رو میتونیم ببینیم. حالا بعد اینکه همین کار رو انجام دادیم تاریخ انتشار براش مشخص میکنیم. مثلا من فرض کنید 13 شهریور براش انتخاب میکنم و میگم که لطفاً براشون نوشتم که توضیحاتمو اعمال بکنم. خلاصه من الان همه کاراشو انجام دادم و بعدش یه دبل چک میتونم بکنم و یا اینکه از اینجا تایید نهایی رو بزنم و اینجا تایید ارسال رو انتخاب میکنم. خیلی خب میره برای در حال انجام و انتشار توی این تاریخ. خیلی خب الان چند روز گذشت و فردای اون روزیه که بعد منتشر میشد و اینجا میبینید قسمت رپورتاژ های من اسیتولی که اینجا هستش، وضعیت منتشر شده است 13/6/1403 همون تاریخی بعد منتشر میشد و اینجا یه گزینه وضعیت سلامت داره که اگه روش بزنی یه صفحه برام باز میشه که سلامت اون رپورتاژ رو بررسی میکنه. این چک میکنه که عنوانش رو درستی منتشر شده باشه، لینکش رو بهتون میده، آیا سایت مد نظر در دسترس هستش یا نه. اینجا جزئیات رو بهتون میگه که اولین لینکی که می‌خواستین، دومی، سومی، چهارمی و پنجمیش چجوری منتشر شده، اونایی که نو فالو بوده رو میگه و هر وقت هم که خودتون خواستین اینجا میتونید گزینه بررسی مجدد رو بزنید که همون لحظه براتون چک بکنه. بعد اینجا قسمت هدینگا رو بهتون میگه که آیا به درستی منتشر شدن یا نه. ولی شما هم حتی بعد از بررسی صحت وارد لینک رپورتاژ بشین و رپورتاژی که منتشر شده براتون رو کامل ببینید. ببینید تصویری که اینجا منتشر کردن آلتش رو نوشتن یا نه. آلتی که من بهشون دادم و اینجا نوشتن. آلتی که بهشون داده بودید و اینجا میتونید ببینید دیگه. روی جزئیات بیشترش که بزنید یکم بیاید پایینتر اینجا نوشته 3 تا تصویر داریم با این 3 تا آلت. اولین تصویرش، دومین تصویری که اینجا داشتیم و آلتش رو نوشتن و همینطور سومین تصویری هم که اینجا بوده رو آلتش رو نوشتیم. خیلی خوب، لینک هم که اینجا میتونید ببینید دیگه به چه چیزای لینک داده شده. اینجا تگ هاشو میتونید مشاهده کنید. ببینید تو قسمت تگ ها یعنی مطالبی که مرتبط با اون تگ هستش رو براتون میاره. الان تولید محتوا و گوگل یکی از 2 تا تگ هایی هستن که وقتی بعداً هم داخل این سایت راجعشون تولید محتوا صورت بگیره و از این تگ ها استفاده بکنن، رپورتاژ من مجدداً توسط گوگل کرال میشه. این نکته که هستش این که حتما برای رپورتاژتون هر چند وقتی بار کامنت بذارید. ممکنه اون سایت تایید نکنه ها، ولی اگر اون سایت تایید بکنه خیلی خوبه. این کامنت ها باعث میشه که مطلب اون سایت آپدیت بشه. این پابلیش دیت اون مطلب تغییر نمیکنه که گوگل دوباره کرالش کنه، ولی چون مطالب داخل اون صفحه تغییر میکنه گوگل یه بار تلاش میکنه که مجدد ایندکسش بکنه. همین الانم این عبارت رو سرچ بکنید تو اینترنت تو قسمت ویدیوها، ویدیو من اینجا میادش، یعنی شماره 6، ولی الان ما رپورتاژ براش رفتیم که ببینیم چجوری میتونیم تقویتش بکنیم. و همینطور عبارت دوره رویا سئو که اصلا سرچ بکنید با اسنیپت اول میادش و همینطور دوره رایگان سئو رو اگر تو اینترنت سرچ بکنید بازم داخل قسمت ویدیوها اینجا شماره 4 میادش. البته ممکنه برای هر کسی متفاوت باشه دیگه. اگه تو اینکاگنیتو رو شما سرچ بکنید ممکنه که شماره 6 بیارتش. ببینید مثلا اینجا تو قسمت ویدیوها اینجا شماره 4 یا شماره 6 متفاوته، ممکنه تغییر بکنه، ولی ما تلاش داریم که اینو بیاریمش اول و روی اولین رنگ قرارش بدیم.
من بعید میدونم که یک پلیلیست داخل یوتیوب بتونه بیاد وارد صفحه همه بشه. یعنی اگه کسی سرچ کرد دوره رایگان سئو، من بعید میدونم که اصلا یوتیوب این قابلیت رو داشته باشه که بیاد تو قسمت سایت ها. این پلیلیست یوتیوب فکر کنم تو همین قسمت ویدیوها میمونه، اصلا ساختارش جوری نیست که بیاد اینور. ولی حالا برای این هم یه کاری در نظر داریم که انجام بدیم، این صفحه وب داشته باشیم که اون رو روی دوره رایگان سئو تقویتش بکنیم که لینک داده بشه به یوتیوب. خیلی خوب، خلاصه با هم فرآیند سئو کردن یک رپورتاژ آگهی رو کامل انجام دادیم و شما الان یک رپورتاژ آگهی سئو شده میتونید ببینید. الان تگ چیک رعایت شده، تگ H2 رعایت شده، دوباره همین رعایت شده. میبینی هر کدوم زیر مجموعش باشه اینجا هستش. H1 اینجا میبینی. حتی گفتم این سایت دو تا چک داره که خب با توجه به قیمتش اوکیه. اینجا H2 و بعضی از H2 زیر مجموعه دارن. فقط با هم دیگه چک کنیم ببینیم ایندکس شده داخل گوگل یا نه. من این دقیقاً کپی میکنم اینجا و میبینم که اینهاش دقیقاً یک روز پیش داخل گوگل مطلبش ایندکس شده. اگر شما رپورتاج رو منتشر کردین و ایندکس نشده بود داخل گوگل، میتونید با پشتیبانی تسمینو در ارتباط باشین که به صورت دستی اون سایت مقصد رپورتاجتون رو ایندکس بکنه. خیلی خب، مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو همراه هم بودید. اگه ویدیو بعد مفید بود حتما لایکش کنید و از اینکه پایین کانال رو هم سابسکرایب کنید. ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد ادامه دوره آموزش سئو هستش و ویدیوی آخری هم که تو کانال منتشر شده از این پایین میتونید تماشا کنید. ویدیو بعد میبینیم. مثلا